10 تا حقیقت کمتر شناخته شده و عجیب درباره هیتلر. 1. هیتلر هنرمند بود اما رد شد. قبل از سیاست هیتلر واقعاً میخواست نقاش بشه و چند بار برای ورود به آکادمی هنر وین درخواست داد. اون 2 بار رد شد و این شکست احتمالاً مسیر زندگیش رو تغییر داد. 2. هیتلر گیاهخوار بود. اون در سالهای آخر زندگیش کلاً گوشت نمیخورد و باور داشت گیاهخواری برای سلامتیش خیلی مفیده. گفته میشه این سبک زندگی اون به خاطر ترس از بیماری‌های گوارشی بود و دوست داشت بدنش رو کنترل کنه. 3. هیتلر از داروهای زیادی استفاده میکرد. پزشک شخصیش دکتر مورل ترکیبی از ویتامین‌ها، هورمون‌ها و حتی آمفتامین‌ها به اون میداد. در واقع میشه یه جورایی گفت اون مصرف کننده حرفه‌ای مواد مخدر پزشکی بود. 4. هیتلر علاقه عجیبی به حیوانات داشت. اون عاشق سگ‌ها بود و سگش بلوندی یکی از نزدیکترین همراهاش بود. جالب اینه که حتی در طول جنگ دستور میداد حیوانات از اردوگاه‌ها و مناطق نظامی آسیب نبینن. 5. هیتلر میتونست با دست چپ و دست راست بنویسه اما چپ دست نبود. اون میتونست بعضی کارهاش رو با دست چپ هم انجام بده، مثل شلیک یا استفاده از ابزارها. 6. هیتلر و خرافات عجیبش. عدد 7 برای هیتلر خیلی مهم بود و تصمیمات نظامیش بر اساس فال و نشونه‌های آسمون گرفته میشد. یعنی یه جایی از جهان یه نفر هست که داره میلیون‌ها آدم رو بر اساس عدد خوششانسش هدایت میکنه. 7. مرگ هیتلر. هیتلر آخرین نفس‌های خودش رو نه روی صحنه جنگ نه وسط شهر، بلکه توی یک پناهگاه زیرزمینی در برلین کشید. تصور کن مردی که دنیا رو میخواست فتح کنه در نهایت در تاریکی و سکوت یک پناهگاه مخفی تنها از دنیا رفت. خیلی غریب و تلخ، انگار تاریخ با خودش شوخی کرده بود. 8. آخرین جمله هیتلر. گفته میشه یکی از آخرین چیزهایی که هیتلر گفت چیزی کوتاه و عجیب بود. جمله‌ای که بیشتر حالت نارضایتی و خشم داشت تا اندوه یا پشیمونی. اون گفته بود همه چیز طبق نقشه پیش نرفت. انگار حتی در آخرین لحظات ذهنش هنوز درگیر کنترل و سلطه بود. حالا اگر براتون سوال پیش اومده که نقشه های هیتلر چیا بوده، توصیه میکنم متن زیر این ویدیو رو حتما بخونید. اونجا کامل براتون توضیح دادم. و در آخر ازتون میخوام حتما این ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کنید.